پریسام و تشکر میکنم ازتون که الان اینجایید و کانال یوتیوب من رو سابسکرایب میکنید، لایک میکنید، حمایت میکنید که بتونیم در کنار همدیگه ورزش رو و خصوصا TRX رو خیلی اصولی و استاندارد با هم یاد بگیریم و اینو بیشتر نشر بدیم. بچه‌ها امروز روز خیلی مهمیه. در کنارتونم که اصول اولیه TRX رو بهتون آموزش بدم و این قول TRX رو بشکنم که همه میگه خیلی سخته، نمیشه کار کرد. میشه، ولی هر چیزی اصول داره و ما باید اصولش رو در کنار همدیگه یاد بگیریم و پله پله با هم پیشرفت کنیم. امروز میخوام یه سری استانداردها و اصول TRX رو بهتون یاد بدم که خود TRX بهش میگه TRX sins، یعنی گناهان TRX، کارهایی که هیچ وقت نباید با بند انجام بدیم. اونها رو بررسی میکنیم و یه سری تکنیک بهتون یاد میدم که بتونه تمام حرکات رو خیلی اصولی بدون آسیب و ایمن اون حرکات رو انجام بدید. یعنی در واقع ما امروز اگه به این نکته ها خیلی خوب توجه کنید 70% مسیر رو رفتیم، بقیه دیگه میشه ریزه‌کاری های هر حرکت که به زودی همه رو بهتون آموزش میدم. بریم با هم دیگه این گناهان TRX رو بررسی کنیم و ببینیم که چیا هستن. خب بچه‌ها خیلی از من میپرسین راجع به اینکه بند و چه مارکی بگیریم. بند مثلا مارکای خاصی نداره. کمپانی TRX ترینینگ اومده این بند رو تولید کرده چون اصلا ورزش مال اوناست و حالا کشورهای دیگه اومدن کپی کردن، برندهای مختلف زدن، حالا روش اسم گذاشتن که بهش میگن های کپی که حالا با اون کاری نداریم. دو تا از معروفترین بندهای کمپانی TRX ترینینگ رو میخوام بهتون معرفی کنم که خیلی بیشتر استفاده میشه. یکیش بندهای پرو سیستم هست، TRX پرو سیستم که خیلی پرطرف دارن و بعدیش نورم شاید کم و زیاد میشه و بعدیش TRX فورس هست. این بندها بیشتر برای ابدور استفاده میشه که اینا خیلی های کپیشون زیاده. سعی کنید اورجینال تهیه کنید. اگر نتونستید یه های کپی خیلی خوب بگیرید که برزنت مقاومی داشته باشه، چون بچه خیلی خطرناکه اگه بند فیک بگیرید. این کارابینا خیلی مهمن، مال کمپانی از جنس فولادیه که خیلی خوبه که حالا میگن فولاد هواپیماست و من نمیدونم دقیقاً چقدر صحت داره، ولی من نزدیک 11 ساله دارم استفاده میکنم و هیچیش نشده. یعنی یه سرمایه گذاری خیلی خوبه اگه بتونیم این کار رو انجام بدیم. اینکه هر ماه میخوایم پول باشگاه بدیم یه بند خوب میخریم. برزنتش خیلی مهمه. برزنتش از چتر پاراگلایدر ساخته شده که اگه تو تصویر دیده شه خیلی محکمه. ببینید من 11 ساله دارم از این استفاده میکنم و هیچیش نشده. با کلاش هستن که خیلی مهمن، جنس خیلی خوبی دارن و بندهای پرو سیستم که خب برای تمرینات قدرتی استقامتی میتونین استفاده بکنین برای همه جا. حالا میگن واسه توی خون است، ولی من ادور دارم ازش استفاده میکنم. ببینید بچه‌ها چقدر نرم و لطیف حرکت میکنه این بنده که فیکن شما هی باید اینو بکشید. جای تنظیم دارن. هندلای بندهای پرو سیستم آنتی باکتریال هستن، خیلی مهمه. این قسمت فوت کریدلش چسب داره که این چسب باز و بسته میشه، تنظیم میشه. تنها چیزی که تو 11 سال خراب شده چسب این فوت کریدله بوده که حالا من چسبوندمش به هم. میتونید فیکسش کنین تو پاهاتون که البته میگم من خیلی از این بند استفاده کردم. این یه توضیح کلی در ارتباط با این دوتا بند بازم بهتون معرفی میکنم بندهای دیگر. بریم سراغ نصب بند TRX که خیلی مهمه. خیلی تو باشگاه ها میبینیم که استاندارد نیست یا خیلی از دوستان چون نمیدونن اشتباه نصب میکنن و این خیلی مهمه. بچه‌ها ما داریم تمرینات مقاومتی با وزن بدن انجام میدیم و باید جای درست بند رو بدونیم. بچه‌ها وقتی بندتون رو نصب میکنید، از جایی که بند نصب میشه تا روی زمین بهترین ارتفاعی که میتونه داشته باشه 2 متر و 10 تا 2 متر و 70. براتون می‌نویسم که فراموش نکنید. یعنی در واقع فاصله‌اش از انکر پوینت تا زمین میتونه انقدر باشه. اوکی؟ فاصله بعدی که خیلی مهمه، میخوایم متوجه شین که بندتون خوب نصب شده. اینجا ما یه تنظیم داریم که
این قسمت تعادل لوپ میشه به فارسی که اینو برای تعادل رسوندن بند TRXه. از اینجا تا زمین باید 1.80 متر باشه. اوکی؟ پس از این لوپ تا زمین 1.80 باید باشه. نکته بعدی که باید متوجه شیم وقتی بندمون توی بلندترین حالته، میبینید یعنی باکلا از این پایین تر نمیاد که بهش میگن تنظیم فولی لنسد، باید تقریبا 3 اینچ از زمین فاصله داشته باشه که میشه 7 سانت و 2 میل. در واقع یه همچین ارتفاعی میشه. این در ارتباط با تنظیم اصولی بند. بریم که گناه‌های TRX رو بررسی کنیم. خب اول گناه‌های TRX رو بررسی کنیم، بعد میرم که تنظیم بند رو بهتون آموزش بدم که اونم خیلی مهمه. این هر حرکت تنظیم بند داره که جزء استانداردهای TRXه. بچه‌ها اولین نکته‌ای که خیلی به نظر من مهمه توی TRX که ما باید یاد بگیریم بهش میگن نو سلکینگ، یعنی شل نشه بندتون. که این اتفاق میفته شما دارین حرکت TRX رو اجرا میکنید و این بنده یا بدنتون شله، میاد جلو بند شل میشه توی کشیده ترین حالت. یعنی من همیشه بچه‌ها میگم فکر کنین از یه جای آویزونین و اگه این بند رو ول کنیم پرت میشیم و اتفاقای بدی براتون میفته. توی کشیده ترین حالت میبینید بندم کشیده است، کاملا حرکت رو دارم توی عضلاتم حس میکنم و آروم برمیگردم. میبینید کشیدگی بندم رو ببینید، یک لحظه شل نمیشه، من دارم خیلی آروم میرم. اگه بخوایم حتی سرعتمون هم ببریم بالا بازم بند من شل نمیشه. میبینید سفت. این مهمترین نکته است به نظر من که خیلی رعایتش نمی‌کنن، ولی ما یاد گرفتیم از این به بعد قرار رعایتش کنیم. نکته بعدی که خیلی مهمه اونم بهش میگن نو استاپینگ. یعنی چی؟ یعنی شما وقتی دارین حرکت TRX رو اجرا میکنید، ما توی TRX یاد میگیریم حرکات رو آنلود کنیم یا اوورلود کنیم، یعنی حرکات رو سبک کنیم، شدت تمرین رو کم کنیم و یا شدت تمرین رو ببریم بالا. خب این چطوری این اتفاق میفته؟ من اینجا مثلا کمترین شیب دارم، 45 درجه شیب دارم. اوکی؟ میرم توی حرکت 45 ثانیه مثلا تمرین منه که من باید توی حرکت بمونم. اوکی؟ دارم حرکت رو اجرا میکنم، وسط تمرین، وسط مثلا تو ثانیه 30 ببینم خسته شدم دیگه نمیتونم، حرکت رو آنلود میکنم، پاهام رو آفست میکنم، عقب جلو میذارم، میبینید شدت تمرین رو کم میکنم. یا وسط حرکت هم میبینم حرکت برام سبکه، اونقدی که باید بهم فشار نمیاره، میام شیبم رو زیاد میکنم نسبت به انکر پوینت، نزدیک میشم به انکر پوینت و شدت تمرین رو میبرم بالا. حالا این توی طول تمرین هم هست، یه نفر هست که میخواد شدت تمرینش کم باشه پاشو آفست میذاره، که حالا تو حرکت‌های مختلف ما روش‌های مختلف داریم. یکی هست مثلا بسکتبالیست خیلی بدن قوی داره میخواد حرکت رو اوورلود کنه، حرکت اوورلود میکنه. پس نو استاپینگ. گناه بعدی TRX که نباید هیچ وقت انجامش بدیم که خصوصا خب توی چست پرس خیلی اتفاق میفته، بهش میگن نو اسکراپینگ. یعنی چی؟ شما نباید بند بدنتون کشیده بشه، این باعث میشه که آسیب ببینید. بند همیشه فاصله داره از بدنتون و دارید حرکات رو انجام میدید. نو اسکراپینگ. بچه‌ها نکته بعدی که خیلی مهمه، اولا که این شکلی بریم توی بند، همین فرمی که دقیقا من هستم. این اتفاق زیاد میفته ولی توی TRX همسترینگ کرلز این اتفاق بیشتر میفته. گناه بعدی اینه که نو ساوینگ، یعنی اره کردن میشه معنی لغویش، یعنی اینکه پاهاتون نباید اینجوری بالا پایین شه وقتی دارین حرکت همسترینگ رو انجام میدید. همیشه پاهاتون در یک راست توی یک خط قرار میگیره، آروم میراید بالا بدون اینکه پاهاتون این شکلی شه. خیلی حالت بدی داره. اوکی؟ میایید بالا و آروم
حرکت ها انجام، مثل رکاب زدن دوچرخه است دیگه. اگه بعد رکاب بزنین حتما میافتید. میبینید 3 4 خیلی آروم و آروم هم با انقباض میاد پایین. مرسی. خب بچه‌ها نکته بعدی که خیلی مهمه جز گناه‌های تیارکسه میگه نو سگینگ، یعنی هیچ وقت شما نباید هیپتون بیفته. اوکی، این خیلی آسیب بدی بهتون میده. چه دارین همسترینگ کرل میزنین، چه برمیگردین توی پلانک هستید، حالا اصلا بدون تیارکس هم واقعا استاندارد اشتباهه، این که نباید بیفتید این شکلی باشید. یا حتی وقتی وایستادید و بندو گرفتینم ما این نوسگینگ رو نداریم دیگه، باسنمون بیفته این شکلی بیایم بندمون شلشه. نه، ما توی تیارکس یاد گرفتیم که اولین کاری که میکنیم نگاه انکر پوینت، گردن رو نمیندازیم، ما داریم هم راستایی رو به بدنمون یاد میدیم. شونه ها رو رول میکنیم میدیم عقب پایین، شکم باسن رو کیپ میکنیم. یعنی چی؟ اینو خیلی بهتون میگم. شکم رو قائم میکنیم، باسن رو میکشیم تو و قد رو میکشیم، باسن رو سفت میکنیم، یعنی همه چیمون سفت، انگار بدنمون قفل شده. اوکی؟ و بند کشیده آروم میایم عقب، میایم جلو، پشت ببندیم، رو ببندیم، به پهلویم. هر کاری که داریم میکنیم این نکته ها رو باید رعایت کنیم بچه. شما این نکته ها رو رعایت کنید، یه تیارکس خیلی اصولی خوب و پرفشار رو تجربه خواهید کرد. خب بچه نکته آخر که خیلی مهمه، اگه ما میخوایم شدت تمرینمون رو کم و زیاد کنیم، به اندازه بند، به ارتفاع بند، به تنظیم بند ربطی نداره. اینو اول بدونیم. هر حرکت تنظیم خاص خودش رو داره و ما یاد گرفتیم برای اینکه حرکات رو آنلود کنیم، شدتش رو بیاریم پایین یا شدتش رو ببریم بالا، باید شیبمون رو یعنی فاصلمون رو با انکر پوینت تنظیم کنیم، یعنی نزدیک شیم و یا دور شیم. اوکی؟ این از این. حالا میریم اجزای بند رو یاد بگیریم که کلی میگم، حالا ریزش رو نیازی نیست که ما یاد بگیریم. ببخشید اگه صدای بچه و اینا میشنوید، فضا آزاده و عذرخواهی میکنم. اولین چیزی که باید یاد بگیریم کارابین هست اینجا که وصله. چیز بعدی که خیلی مهمه باید یاد بگیریم باکل. اینها باکل هستن که ما بند رو باهاشون تنظیم میکنیم، بالا و پایین میکنیم. اجزای بعدی که خیلی باش کار داریم هندل، بهش میگن هندلز، و این بند قسمت پایین رو میگن فوت کریدلز که حالا من اصلا نمیتونم اینا رو واقعا به فارسی برگردونم، مثلا نمیدونم این میشه گهواره و یکم عجیب میشه. سعی کنیم همین 3 تا 4 تا رو یاد بگیریم که خیلی مهمه، خیلی باش کار داریم. و اینجا هم خب لوپه که من اسمش رو گذاشتم لوپ تعادل، سعی کنید همیشه وسط باشه. اوکی؟ من همیشه بندمو میارم بالا موقعی که میخوام تنظیم کنم. اولین تنظیمی که میخوایم یاد بگیریم فولی شورتند، یعنی بند دیگه توی بالاترین حالت از این بالاتر نمیره و توی کوتاه‌ترین حالته و تقریبا اینجا بالای استخوان لگن قرار میگیره، کنار استخوان لگن قرار میگیره. تنظیم بعدیمون میدلنز هست که توی بنده پرو سیستم خب اصلا واسش جا گذاشته، میبینید یه خط داره اینجا. بچه‌ها خیلی کار راحتیه، ایزی. با کلا رو میگیریم با شستمون، این 4 تا پشتش، اگه ناخنتون بلنده حواستون باشه، خیلی آروم با کلا رو میکشیم و میاد تنظیم میشه روی میدلنز که میاد بالای زانو، تقریبا یک درجه بالای زانو. تنظیم بعدی که خیلی باش کار داریم و خیلی من دوستش دارم تنظیم مید کف هستش. میاد هندل زیر مفصل زانوتون قرار میگیره. اوکی؟ برای حرکت‌های پلانک، همسترینگ ها، ساید پلانک ها خیلی ازش استفاده میکنیم. و تنظیم بعدی فولی لنست، میاد پایین و بند دیگه اینجا لاک میشه، از این پایین تر نمیاد که فوت کریدلمون روی ساق پا قرار میگیره. برای حرکت های چست پرس، فرانت اسکات خیلی ازش استفاده میکنیم. و آخرین تنظیم بهش میگن اوور شورتندد. بچه ها ببینید باکل رو میگیرید، اینجای بند رو میگیریم و میکشیم بالا. اوکی؟
اوکی میبینید من کوتاه میشه. در حرکت های پولاب ازش استفاده میکنیم، اینورتد رو خیلی ازش استفاده میکنیم و همین. فکر میکنم همه رو گفتم. اگه چیزی رو جا گذاشته بودم حتما مینویسم توی کپشن. و مرسی که حمایت میکنین. این ویدیو رو بچه‌ها چند بار ببینین، برای دوستاتون بفرستین و من دارم اینا رو بهتون یاد میدم. اگه میرید یه جایی حتی میخواین مربیتون رو انتخاب کنین، مربیتون رو با آگاهی انتخاب کنین به درستی. اگرم که اینا رو تا الان بلد نبودید، خیلی خوشحالم که در کنار من دارید اینا رو یاد میگیرید. اینا رو حسابی تمرین کنید، نگاه کنید که 21 روز چالشمون قراره خیلی زود شروع شه. مرسی تا اینجا همراه من بودید. میبوسمتون. سابسکرایب و لایک هم یادتون نره.